اسم این پیش غذای باستانی زرتشتیان چاشنی هستش که یک پیش غذای وگان و بسیار خوشمزه و ساده و ارزون هستش که میتونید حتی به عنوان اسنک هم استفاده بکنید در طول روز. لیست کامل مواد مورد نیاز در قسمت توضیحات ویدیو زیر ویدیو نوشته شده. لوبیا قرمز رو بذارید کاملا پخته بشه. بعد از اینکه کاملا پخته شد آبش رو آبکش کنید و لوبیاها رو کنار بذارید. سیب زمینی هم بذارید کاملا پخته بشه. و سپس پوست سیب زمینی رو بگیرید. در ظرفی لوبیاها رو اضافه کنید. سیب زمینی ها رو هم اضافه کرده و کاملا مواد رو با هم له کنید و بکوبید تا کاملا مخلوط بشن. گشنیز رو اضافه کنید. پیاز نگینی شده رو اضافه کنید. پودر زیره رو اضافه کرده. پودر فلفل سیاه و پودر فلفل قرمز رو اضافه کنید. به میزان لازم نمک بزنید. آب لیمو، سرکه و یا آب نارنج رو اضافه کرده تمام مواد رو با هم مخلوط بکنید. و به همین سادگی پیش غذای سالم و خوشمزه آماده سرو هستش. این پیش غذا رو میتونید به صورت گرم و یا سرد سرو بکنید.